خب بریم سراغ بخشه عملی طراحی وبسایت و شروع کنیم از قدم اول با همدیگه این مسیر رو پیش بریم. توی ویدیو قبلی متوجه شدیم که برای نصب وردپرس نیاز به هاست و دامنه فعال داریم و اگه این کار رو انجام بدیم من میخوام بیام توی دیم هاست اکانت دارم و مثلا اینجا یک سرویس جدید رو خریداری کنم. هاست و کامرس یه توضیح بدم، لیمو هاست به هیچ وجه نه تبلیغ دارم میکنم نه پولی به من میرسه نه اسپانسر نه هیچی. ممکنه یه ماه دیگه نظرم عوض شه اما فعلا هاست خوبی داره میده به نسبت قیمتش. فعلا من راضی بودم ازش. پس نوش جونش اگه تبلیغ شد و اگه شما هم رفتید سراغش. همونطور که قبل از این من هاستینگ مختلفی رو که توی اون زمان خوب بودن معرفی میکردم و خب الان به نظرم لیمو هاست به نسبت قیمتش داره امکانات خوب میده. این هاست 5 و هاست 10ش میتونه برام خوب باشه. 6 کور سی پی یو 6 گیگ رام من همین رو خریداری میکنم. خب من اینجا ویدیو رو البته اینجا رو بهتون توضیح میدم بعدش موقع اطلاعات بانکی رو وارد کردم ویدیو رو پاز میکنم. اما یه چیز بهتون بگم، ببینید خرید هاست و دامنه معمولا با هم انجام میشه مگر اینکه شما دامنه‌تون رو از قبل داشته باشید. اگر دامنه از قبل دارید مثل من میایید گزینه سوم رو استفاده میکنید، میگید دامنه رو قبلا ثبت کردم. اگر دامنه هم میخواید همزمان خریداری کنید اینجا مینویسید ثبت دامنه جدید، اسم دامنه رو مینویسید و در صورتی که موجود باشه بهتون اجازه میده که کار ثبت رو انجام بدید. هم هاست هم دامنه رو پس یک جا خریداری میکنید، راحت تر هستش براتون راه اندازیش. اما من دامنه رو از قبل ثبت کردم توی خود در واقع سایت nick.ir که مرجع رسمی ثبت دامنه‌های .ir هستش. این ثبت رو انجام داده بودم و بعد بیام اینجا توی دامنه رو قبلا ثبت کردم بنویسم آدرس سایت hamidehban.ir، استفاده از دامنه بزنم و یه سری تنظیمات باید انجام بدم اگه قبلا انجام ندادم. تنظیمات تعویض یا تغییر نیم سرور ها هستش. من یه دونه یک ماه رو اینجا خریدش رو انجام میدم، میرم روی مرحله بعد و اینجا خب پازش میکنم تا بتونم خریدم انجام بدم. خب بچه این خرید انجام شد، دارم رکورد میکنم درسته. خرید انجام شد، میرم سراغ پنل کاربری، مدیریت سرویس و میبینم که اینجا یه دونه از قبل داشتم، یه دونه این جدیدی که اضافه شده. پس من یه سرویس هاست حالا ووکامرس به معنیه که در واقع کیفیتش نسبت به وردپرس یکم بالاتر علاوه رم و سی پی یو. این هم هاستی هستش که نیاز داریم. هاستی که ما برای وردپرس میخوایم هاست های با سیستم عامل لینوکس هستش در واقع. ووکامرس تهیه شده. خب من فقط باید اینجا نیم سرورش رو تغییر بدم. یا وارد سامانه nick.ir میشم. خب بچه من اینجا نیم سرور رو تغییر دادم. دقیقا همون چیزی که از من خواسته بود. میگفت نیم سرور شماره 1 و نیم سرور شماره 2 رو بعد اون جایی که دامنت رو خریداری کردی ستش کنی روی اینها. حالا جریان چیه اگه من بخوام کوتاه به شما توضیح بدم؟ گفتیم که آقا ما یک آدرسی میخوایم برای دفتر کارمون دیگه. یک آدرس باید داشته باشه آدما بتونن بهش برسن برای این هاستی که در واقع داریم. من اگه آدرس و خود دفتر کار رو از یه جا بیام بگیرم، چون جفتش رو باید خریداری کنیم به صورت سالانه هستش، حالا یا ماهانه یا سالانه، ولی چیزی نیست که دائم باشه برای شما. اگه یه جا بگیرم که اوکی مثلا اومدم با یک فرزند املاک بستم، گفتم آقا اینجا هم کد پستی به من بده هم مثلا خود دفتر رو به من بده، میگه اوکی. یا پس میگم من کد پستیمو دارم و من آدرسمو دارم، یعنی همین دامنه رو دارم، میگه اوکی برو بهش بگو که به این آدرس اشاره کنه، برو بهش بگو به این نیم سرور اشاره کنه که ارتباط بین دامین و هاست برقرار شه. پس ارتباط بین دامین و هاست چجوری برقرار میشه؟ اینطوریه، نیم سرور داره هر هاستی،
شماره 1 و شماره 2 میایم توی در واقع تنظیمات دامنمون یا همون دامینمون واردش میکنیم و اینطوری حالا من ببینم آپدیت شده یا نه. معمولا این زمان میبره. خب نه هنوز آپدیت نشده چون داتای آر هستش. متاسفانه یه خورده سرویس ضعیفه و زمان میبره تا این بخواد آپدیت بشه و بتونیم اون در واقع تغییرات رو ببینیم. اما من گفتم که همین دهقان داتایار از این به بعد بره به اون سرویسی که من روی لیمو هاست خریدم اشاره کنه. چجوری گفتم؟ از طریق همین تغییراتی که اعمال کردم. خب منتظریم که این کار انجام بشه و من فکر میکنم که مجدد باید ویدیو رو پاس کنم تا ببینیم، حالا چون بعضی وقتا چند ساعت زمان میبره. ببینم اگه انجام نشد حالا با روش دیگه پیش میریم. خب دوستان، با توجه به اینکه خرید من علنا بیهوده بود و به ضبط این ویدیو نمیرسه حداقل، من یه سرچ ساده زدم و خیلی راحت یه سایتی پیدا کردم به اسم tastewp.com. توی بدون که هیچی ازم بپرسه یک بار تستش کردم. میگه که میخوای یه وردپرس داشته باشی؟ میگم بعد از ستیت و میگه حتی ساین اپ هم نیاز نداری. این اطلاعات رو من کپی میکنم، اسم سایتم، آدرس سایتم، یوزرنیم و پسورد ادمین رو بهم داد، میذارم اینجا. وارد سایت میشم، access it now رو میزنم. انگلیسی من ضعیف شده، عذرخواهی میکنم. خب که میگه شما تا 1 روز و 23 ساعت تا 2 روز دیگه من این وبسایت رو دارم، میتونم روش کار انجام بدم و تستای خودم رو بگیرم یا پلاگینی میخوام تست کنم. خیلی چیز جذابیه، یعنی فقط برای شروع کار نیست. شما رو سایت اصلی خودت نمیخوای یه چیزی رو تست کنی، میای یه دقیقه اینجا سایت رو میسازی یا حتی که بکاپی براش برمیگردونی، مثلا با پلاگین اپلیکیتور که جلوتر یاد میگیرید و کامل تست میگیری بدون اینکه نه هاستت نگرانش باشی نه اینکه سایتت میپره رو نگران باشی. هیچ نگرانی در واقع شما اینطوری دیگه ندارید. خب من یه وبسایت وردپرسی الان پس آماده دارم که نصب شده، چیز خاصی روش نیست. البته تنها چیزی که هست اینه که من دسترسی به پنل ادمینش دارم. همین اولیاتون گفتم پیشخوان وردپرس یا ادمین یا بخش مدیریتی، همین یک معنی و این حالا صفحه‌ای که الان داریم میبینیم رو به همون میده. این چنین صفحه‌ای میبینید. اولش بنر مربوط به خود tastewp بود که حالا استثنا ما داریم ازش استفاده میکنیم. میریم اینجا و خب من یک یوزرنیم و یک پسوردی دارم که این برام خودش ست کرده. توی دنیای واقعی بچه‌ها اگه خواستیم سایت بسازیم هیچ وقت یوزرنیم ادمینمون رو ادمین نمیذاریم. ادمینستریتور، اسم خود دامنم، اسم حتی کوچیک خودم که بقیه میدونن، چنین اسم اسامی رو استفاده نکنید لطفاً. و بهتره که حالا یه اسم بذاریم که نه دیگه خیلی عجیب غریب باشه عین پسورد، ولی ساده هم قابل حد زدن نباشه. مثلا چه میدونم، مثلا HDADM مثلا شاید برای اسم من یه در واقع یوزرنیم مناسب باشه به عنوان مثال. حالا بگذاریم. پس من دسترسی به پیشخوان وردپرس هم پیدا کردم. اولین کاری که باید بکنم اینه که میام با این محیط آشنا بشم. برای اینکه با این محیط آشنا بشم من میرم توی قسمت ستینگ و جنرال و اینجا میگردم دنبال زبان فارسی. یه توضیح بهتون بدم، شما میتونید زبان سایتتون رو که الان داریم ست میکنیم فارسی بذارید، اما کاری کنید زبان ادمینتون این بخش همچنان انگلیسی بمونه. به درد دوستانی میخوره که با زبان انگلیسی راحت هم میتونن کار رو انجام بدن. چون من خودم بعضی وقتا از ترجمه هایی که وردپرس فارسی انجام داده خندم میگیره و خود من جز افرادی هستم که دوست دارم زبان سایت هم انگلیسی باشه. اما تو این آموزش برای اینکه همه مطمئن باشیم متوجه میشن، خدای نکرده در حق کسی اجحاف نشه، ما از زبان فارسی برای هم ادمین استفاده کنیم. خود سایت هم که خب قطعا فارسی خواهد بود. من وارد بخش مدیریتی وبسایت هم شدم. زبان روی فارسی، زبان سایت زبان اصلیه که باید فارسی باشه، روی فارسی ست شده. خودش برداشت پنل رو هم فارسی کرد و اوکی با این موضوع. میگه ایمیل مدیریت، چون سایت موقت هستش با این کاری ندارم. اگه سایت واقعی بود روی آدرس hamid.dehqan.ir اومده بود بالا، خب اینجا ایمیل من رو میدیدید و اصلا نیازی به تغییرش هم نبود و با بقیه تنظیمات فعلا کاری ندارم. اما میام اسم سایت رو عوض میکنم. مینی دوره رایگان مثلا
وردپرس. سایت کار من این رو ذخیره میکنم تا اسم سایت هم عوض شه. روی اسم سایت که این بالا بغل عکس خونه میاد کلیک کنید، میایید در واقع خود وبسایتتون رو میتونید ببینید و دوباره اینجا وقتی خود وبسایت اصلا بهش میگیم فرانت اند، خود وبسایت رو دارید ببینید، اینجا کلیک کنید روی اسم سایت، میید همون بخش ادمین یا بک اند سایتتون رو میبینید و توجه کنید این نواری که اصلا اینجا به شما چنین دسترسی میده به خاطر اینه که لاگین شدید. من این آدرس رو کپی میکنم و میام یه دونه نیو اینکاگنیتو باز میکنم که در واقع اطلاعات لاگین شده من نباشه. میبینید چنین نواری و چنین دسترسی وجود نداره و اگه توی یک براوزر جدید یا بعد از یه مدتی که اتوماتیک لاگ آوت شد یا هرچی خواستم وارد بخش مدیریتی بشم، باید انتهای آدرس وبسایتم بنویسم و چه آدرس وبسایت هر چی میخواد باشه، چه اون ساب دامینا که بهتون گفتم، چه دامین اصلیتون باشه، هر چی میخواد باشه، انتهای آدرسش مینویسم wp _admin. این من رو به صفحه در واقع لاگین برای ورود به بخش مدیریتی وردپرس میبره و اینجا اگه بیام من یوزرنیم پسورد رو وارد کنم، میبینی که حتی توی این فضای اینکاگنیتو هم وارد در واقع بخش ادمین شدیم. خب این از این موضوع. حالا بریم ببینیم بخش ادمینمون چی داره. من اینم یه بار رفرش میکنم که این بالا عوض شه، راستچین شه، فارسی شه. اما میبینید که خیلی تغییر زیادی روش نمیبینیم، چیز خاصی هم روش نداریم. خب مجدد برای این وارد شیم و ورود کلیک میکنیم. فعلا این رو سیو میکنم و این میشه ورود به در واقع بخش مدیریتی وبسایتمون.